کتاب شریف احتجاج طبرسی نوشته مرحوم ابو منصور احمد بن علی طبرسی رحمه الله، چاپ منشورات الرضی جلد اول، صفحه 70. روایت خیلی معروف و مشهور در روز غدیر، اسانید خیلی زیاد دارد. سن مبارک امیرالمؤمنین علیه السلام اون زمان 32-33 سال بود. یک کسی که در این سنش این چنینه او را بگیر از زمین بلند کن، نمیتواند. او گرفت از بازوی مبارک گرفت بلند کرد، پای مبارک امیرالمؤمنین رسید تا زانوان رسول خدا صلی الله علیه و آله. از بازو گرفت بلند کرد، از زمین کند. پای مبارک امیرالمؤمنین علیه السلام در بازانوان رسول خدا صلی الله علیه و آله رسید و در این حال اعجاز و کرامت بقیه سخنرانی را ادامه داد رسول الله صلی الله علیه و آله. متوجه هستید؟ و این خودش مسئله اعجازه، چون یک کسی که میبیند دیگر بیشتر توجه جلب میشود، دیگر فراموش نمی کند و این موقع را مردم نقل می کنند. متوجه هستید؟ در حال اعجاز این کلام را بگوید، دیگر خوب مردم میفهمند که این از جانب خدا هست و مسئله مهم و حیاتی هست و انکار آن هیچ گونه جوازی ندارد.